بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. الصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muhtaram jamoatlarimiz, bugungi xayrli kunni Parvardigor hammamizga barakotini ato etgan bo'lsin. Alloh taolo bugungi bir xayrli kunda barchalarimizni bu jami masjidda jamlab bu yerda ibodat qilishni Alloh muyassar etib qilgan ekan. Parvardigordan bugungi qiladigan duolarimizni, iltijolarimizni Alloh taolo dargohida qabul qilishini so'rab duo qilamiz. Jamoat aziz, hamma ro'z mana ro'zi muborak, ro'zi juma. Dar این روز دعا اجابت می شود. هر یک بنده که همین یک ساعت یا وقت است که در همین وقت اگر دعا میکنه باشه، البته دعاش قبول می شود. این رسول الله صلی الله علیه و سلم محمد مرحمتشان است. در جماعت این روزینه موعظه‌مون در نماز جمعه شرح یک حدیث است که این حدیث تعلقدار است برای علم. ما می‌دانیم که این علما برای حاصل کردن علم و معرفت بسیار ترغیب میکنند. اصلا اسلام یعنی علم، از علم خودش ترکیب یافتگی، این همه ما نظم میدانیم. پیغمبر رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث شریفشان مرحمت که میگوید که یعنی این حدیث شریف یا عالم باش، یا دانش آموز، یا شنونده علم، یا دوستدار علم، ولی جز اینها مباش که خبر خواهی شد. این حدیث شریف هممون یک آگاه شدن در ترغیب میکنه. انسان در این دنیا آمدن بعد یک علم حاصل کردنش در کار میشود که رسول الله صلی الله علیه و سلم در این مبارک حدیث شریفشان مرحمت کردن، یا عالم شدن، یا که دانش آموز، یا شنونده علم، یا دوستدار علم، ولی جز اینها مباش که حلال خواهی شد گفته در این حدیث شریفشان رسول الله صلی الله علیه و سلم مرحمت کردند. جناب پیغمبر همین حدیثشان که هر یک مسلمان برای علم آموزش کردنش و ترغیب میکنه. دین اسلامی شما که محمد میفرماید یک قطار قاعده ها هست که همین قاعده ها را ما هر یک تمام یک دونسته همین قاعده ها عمل میکنیم باشه، البته همون علم هر یک تمام منفعتدار علم میشود. پیغمبر علیه السلام تعلیم داده که هر یک ما دعا کنیم که از پروردگار علم نافع پرسیم. علم نافع یعنی منفعتدار علم الله تعالی خودش یک غیبش میداده که نعمتش است که این نعمت الله تعالی شما که ما با وعدهش دادش، این وعدهش همه دیمک اینا هم یک اعتقادی درست کرده علم و مختم به حرکت کردن در کار میشوند. جناب پیغمبر علیه السلام در همین حدیث شریف، همین حدیث شریف من اینجا گذاشتیم، یکمش علما میگن که همون هر یک علم است که این علم آموخته شدن، این علم آموزش کردن ده هر یک کس انسان خودش همون اولا بار استادش میشود، هم خودش همون مختش دیگه دیگه آدمون ده همون تعلیم میدهد، همون مختش علمش و همون خودش زندگی کسادگی جمعیت همون یک جامعه و البته یک منفعت دادنش در کار. اینا ما نصف فهمیده ما در کار میشود. اولا بار خب اینجا ما اعتبار دادن ما در کار میشود که علم ما ایکی میگیریم. علما اینجا تعریفات هست که علماها اینا صدیق هستن گفته. صدیق یعنی پیغمبر علیه السلام وارثاش. یک باز حدیث شریف هست که اینجا پیغمبر علیه السلام مرحمت کرده که حدیث شریفشون ده که یعنی عالمان میراثبران پیغمبرانند. پیغمبران درهم و دیناره به میراث گذاشتند. آنها علم به میراث گذاشتند. هر کی این میراث را بگیرد بهره خوب به دست آورده است. انا حدیث شریف همه معلوم که عالمان میراثبران پیغمبرند. انسان اما حیات آمدن بعد آیلش و جمعیت کار میکنه یا که ملک صاحبش میشود، ولی از
payg'ambar alayhissalom yak mol mulk dunyo meros tamom. Balki amin hadis sharifaga ma'nosh va e'tibor medodagi boshi olimon merosbaron payg'ambaron dirham dinor va merosni guzashtan. Onha ilm va meros guzashtan. Har ki in meros رو بگیرد بهره خوبه و دست آورده است گفتن رسول الله صلی الله علیه و سلم مرحمت کردن. البته تا وقتی که علم در روی زمین باقی است که مردمان در هدایت میشوند. اگر علم نباشد انسان هدایت یافتنش قیل است. هر یک کارنده انسان یک علم خودش دانستنش در کار میشود. همیشه تعریفات داده میشود که علم گرفتنده البته علم از عالمان گرفته می شود. از برکات عالمان هر یک جمعیت به نظام می آید. یعنی ترتیب می شود در عالمان علمش کرده و از نبودنشان زیبایی زمین و آسمان از بین می رود. چونکه مردم راه راست را نمی یابند و گمراه می شوند اگر عالمان علماها نباشند. الله تعالی در قرآن کریم مرحمت کرده که البته الله حق سبحانه و تعالی بنده‌اش به خودش نیکویی باشه یک نعمت کرده دادگی باشه باز پیغمبر علیه السلام همین حدیث شریفشون ده مرحمت کردیش باید از عالمات شما وقتی مانده علم آموزش میتین تعلیم میتین هر یک کس خودش به یک علم منفعت داره حاصل کردنش در کار میشه و که اگر کس مردمی که یک علم منفعت داره صاحب شدن و حرکت کند جناب پیغمبر حدیث شریفشون است که هر کسی که اگر در راه الله تعالی علم همو میگیرم گفته علم میخوانم گفته تعلیم میگیرم گفته یک راه به میبرندگی باشد و باید که الله تعالی او کسی راهش به جنت با آسان کده میماند. یعنی علم طلب میکردی انسان علم آموزش میکردی انسان خود یک راه جنت رو برندگی آدم کردی برابر میشود. همون گرفتگی علمش کردی الله تعالی و انسان به جنت راهش آسان کده میماند. البته عالمای هر یک جمعیت و فایدهش همین که این عالما بسیار شدگی جمعیتنده عالما بودگی مملکتنده نیکویی بسیار میشود. ما همه یکدیگر صمیمی میشیم خلق همون انسان‌های تعلیم تربیت فرزندهای راه تولید میشود. همه به هر یک تمام همون عالمای علمای صدق بوده تعریف شدن و صدقش هم ایمان آورده ایستاده اینجا همون علما و هر یک تمام احترام کردن در کار میشود. الله تعالی عالمای همه خیلی درجه و برآوردگی که در همین حدیث شریف مرحمت کرده رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن که الله تعالی برای کی یک نیکویی اراده کند و یک کس را الله تعالی در دین فقیه میکند. یعنی الله تعالی برای یگان کس پروردگار نیکویی همون یک نزدیکی همون اگر یک میفهمانتگی باشم اگر دیمک الله تعالی برای یگان کس نیکویی اراده کند او را الله تعالی در دین فقیه میکند. فقیه یعنی عالم میشود. هر یک همون فقیهش همون جمعیت و انسان‌ها و مسلمان‌ها و فایده می‌بردگی میشود. الله تعالی همه بیان خودش قرآن کریم الله تعالی مرحمت کرده که پروردگار علماهای برای آدم‌ها پیشوا کرده است. یعنی الله تعالی در سوره سجده در آیه کریمه هست یعنی پروردگار هر عالم‌ها را هست که آن عالم‌ها برای انسان‌ها پیشوا هستند. این پیشواها و پشتش گشتن یا که نباشتن همه به مطابقت انده شدن شما کردی ما البته لازم شده است. جناب پیغمبر علیه السلام حدیث شریفشان مرحمت کردن که اگر جمعیت انده علم رونق یافتن و همون علم یک درجه به رسیدنش هست لیکن هم خیلی وقتی میشید است که الله تعالی یک وقتی آمده بساس از درون آدمان علم کشیده میگیرد گفتن یک حدیث شریف. این معناش هم خیلی که البته الله تعالی علم را از درون آدما کشیده نمیگیرد مگر علم را همون علماها را جانش قبض کردن کشیده میگیرد. علم برداشته شدنش علم همه درون جمعیت برونده برفتنش کشیده شدنش خصوص اینجا علماها را جانش قبض کردن میشود. حتی که همون عالمان نمیماند که آن انسانها به رهبرای جاهل همون مطابقت انده میشود. همون رهبرای جاهل میماند
یک همون یک عالمی زبردست نمادتمد یک جمعیتنده که اونجا میمونه جاهلا میمونند. اگه خداشانه یک دنیاوی یا که دیگه دینی کاراشاندن اما ای جاهلا پرسیدنده به من حرکت میکنه. و انسانها یعنی جاهلها خداشان به علمی که فتوا میدهند. این که اساس هم یک جمعیت ضلالت میرود. دیگه ها هم همون جمعیت مسلمان هم ضلالت میرود. این حدیث شریف همه عالم‌ها شدن حرمت احترام بلند شدن در کار بود است که این دینا و شریعت همش موافق یک فرمودگی همین کاراش. باز اینجا البته یک عالم نشده انسان این همه عادی همین خدا ما یک این هم یک راه نشته نشان دادن که عالم نشده که کس بسادیان این دینش هم دنیاش هم برای اصلاح کردن یک درجه علم صاحب شدنش در کار. انسان هر یک کار یک دست گرفتن بعد و حرکت میکند. تاجر علم تجارت دانستن در کار یا اینکه نباشد یک مهندس باشد انجینیر باشد و کار خودش علمش داند، کیمیاگر باشد یا اینکه نباشد یک طبیب باشد، کدام ساحه که نباشد هر یک کس خودش علمش دانستنش شد. اگر علم خودش صاحبش نباشد این هم یک جمعیت به کلان یک ضرر، این هم همون جمعیت به یک کلفت هم کدامی که رهنده نباشد هر کس خود علم خودش یک محکم قبیلنش در کار میشید. اینجا در که علماهای شما کتی ما باز برای علم آموزیدن حرکت کسادگی طالب‌ها دادگی یک قسم مصلحتاشان است که یکمش بسادیان علم آموزش میکردی کس نیتش خالص کنه. یکم انسان نیت خالص کنه. ما میدانیم که این ام الحدیث گفتگی رسول الله صلی الله علیه و حدیث شریفشان است که انما الاعمال بالنیاتکم، یعنی هر کس عملش همون نیتش با وابسته میشه. همون علم آموزش حرکتش هم شده که شاگرد اولا بار بسات اینجا نیت خالص کنه. نیتش خالص کنه از برای چی و علم گرفت ساز برای خلق خدمت میکند، برای دینش خدمت میکند، برای جمعیت پدر مادر آیلش هم آخرش امو گرفتگی علمش کردیم الله تعالی راضی کند. مقصد همین شدن در کار، یعنی علم رو گرفتگی کس نیتش خالص کند. اما وقت در علمش بساز اینجا همه آدم ها منفعت میتید، فایده میتید. اگر نیت خالص نباشه و علم با اون کس بساز اینجا فایده نمیتید، منفعت نمیتید. حدیث شریف است امام ترمذی امام ابن ماجه روایت کرده. حدیث شریف اند پیغمبر علیه السلام مرحم میکنه که کسی که علم را برای ماجرا کردن، جنگ و جدل کردن، علماها کردی برای جنگ و جدل کردن اگر آموزش میگه باشه برای این حالت در گفتار الله تعالی همون بنده را دوزخ به گرفتار میکنه. نیت ما خالص کنیم. یکان حاضر در وقتا همه خیلی که وقت اینترنت کار میکنه، منبع بسیار کتاب بسیار دیگه هر خیلی همین اینترنت صحیفه‌هاشون در هم خیلی حالت ها میبینیم که علماء عالم‌ها بی حرمتی کسر دیگه. اگر یکان کس خودش اساس همین جنده من حدیث شریفنده رسول الله صلی الله علیه و سلم اگر کسی که از برای جنگ و جدال کردن اگر همون علم اگر آموخته میشه آموزش میکنن باید یا اینکه همون انسان ها که جمعیتنگی منبع نگه کند های علم دار بوده است گفته تعریف کند گفته که نیت که میشده باشد الله تعالی اون بنده را دوزخ را روبرو میکنه، دوزخ میبراره. یعنی حدیث شریفنده پیغمبر علیه السلام همین سخنه گفتن. دویمش بسادیان دویم میگه کار چی؟ نفس پاک کردن از هر خیل بدی ها هم گناه ها، یعنی بد چیزی گناه. علم میدانیم که محترم جماعت این نور است، گناه باشد این ظلمت است. علم نور چراغ، یعنی علم نور چراغ باشد، گناه باشد گناه ها این ظلمت است. الله تعالی هیچ همون یگان وقتنده خودش نورش کردی، همین نورش جای ظلمت تاریکی و نمیپرداخت. یعنی علم ما نور گذاشتیم گناه ها ظلمت، این الله علم نور الله شدن و demek همین سخن به اگر ما اعتبار بداده باشیم الله تعالی نور خودش همون ظلمت شده جای تاریکی و نمیپرداخت. طلبه اولا بار از گناهاش توبه کنه، هم در قلبش همون از ظلمت از گناه معصیت رو پاک کنه، همون قلب نور قبول کردن با تیار باشه. الله تعالی هر یک کسی که قلبش به
ilm medodagi bo'lsa inson hamon niyatash pok kunad, xolis kunad, duymash nafsash pok kunad, az gunoh, ma'siyat xudosh ham der kunadki, to'yinki qalbash ham toza shuda Parvardigor hamon medodagi nur ilmasha qabul qiladigan tayyor bo'lsa. İmam Shofiy rahmatullohi alayhi yak mashhur nusxanashon baytashon hastki injanda yak roz nusxadagi men vakiba az xotiram, ya'ni az zaifi xotiram shikoyat kardam nusxada. Xotirashon zaif budas, shikoyat kargan. Ana bu yerda u qiz javob berganki, da'voyi in ma'siyatxora tark kardan guftan. Ya'ni inson agar yak ilm omuzish harakat kunadi, xotirash zaif bo'lsa, این همته گفته مونده گپ نه این 500 یا 1000 سال گفته گپ همین گفته است گفته پرتو میرفته گپ نیست اینجا به اعتبار کردن در کار میشه که دیگه اینا دعواش چی اگر انسان حتی که خاطرش ضعیف باشه داند که انسان اینجا همون معصیت یا ترک کنه گناه معصیت کار یا ترک کنه البته الله تعالی به خاطرش خودش قوتناک میکنه باز همون خاطرش نظم میشه که میگرفته علمش صاحبش میشه سیومش گفته که اینجا هر خیل همون تلاش کردن، مجادله کردن و ترک کردن. اینا همین آخرین وقتان دیگر اعتبار دهیم بعضی آشا هستن جوانا که اینا همه این سر نیست چه میگی همین مجادله کردن که یا اینکه نباشد هم یک خیل آدم های خودش اگر چه دانسته گرفته استاده یا اگر پرسیده یا کس شنیده استاده علما عالم یا که نباشد همون یک اهل علم و کتی همون تلاش میکردگیم اینم مطلقا هم شریعت قبول نمیکردی کار است همون علم آموزش میکردی انسان البته هم تلاش و هر خیلی مجادله البته ترک کند که خودش ندانستگی مسئله ترک میکنه یک خیلی هستن خودش محترم جماعت حنفی من مذهب اهل سنت و جماعت مذهبش یک در بتون یک چیزی گفته میگرفته باشیم اگر حنفی مذهبنده همه چیز مکمل بیان کرده شده اینجا در نویکاری کردن به یگان چیز در نویکاری کرده درآورده این فتوا صحیح مه این ناصحیح مه انا میخوام هر خیلی مجادله تلاش کردن این بس کردن کار این کار همین آخرین وقتنده اوج گرفته کاری که همین شیطان در اومده گرفتگی خیلی انسان قلباشان به ما اولی سخنراننده گفتیم که وای جون قلبش انسان ظلمت گرفته جهالت کردی ام فرو شده شده اینجا به نور الله الهی نورش در آمده به جان مانده demek انا میخوام انسان demek تلاش کردن مجادله کردن هم ترک کنند این خودش هم خیلی یک دست گیرد که تا اینکه باید توبه کند استغفار کنند خودش دانستگی مسئله تلاش نکند یعنی هم خودش دانستن ندانسته حکم نمی‌آورد حکم خودش همش بیان شده اگر یگان دقیق مسئله نمونده که در دین همش خودش بیان شده که فقط دانستن و اما بدانستن علماها اما عالم و پرسیدن در کار نفهمیدگی چیزا اما فهمانده میتیان اگر ندانیم باید اما دانستن و حرکت کرد در کار استاد ما یا یعنی دستمانی تلفن یا اینکه نباشه اینترنت نشدن در کار استاد کتاب هست demek صحیح اما مسئله ها باشد حدیث ها آیاتی کریمه همش بیان کرده شده اینجا تلاش کردن و جنگ جدال کردن و هیچ یک سبب نیست اینجا و اگه باز دیگری همینجا یک نصیحتی که علم را از حقیقی یا متخصصش همون آدابناک این عالمای گیریم که تا اینکه ما همون حقیقت همون علم منفعت دار شود اینجا هم امام حاکم روایتشان آوردگی که رسول الله گفتن که البته علم همین علم است البته علم همین دین هست یعنی علم همین دین است که بس هر یک تاتون این دین را از کی گرفته‌تون همین با نگاه کنید یعنی الله تعالی همون علم دین گفته من رسول الله صلی الله علیه و سلم حدیث شریفشون مرحمت کردن بس هر یک کس همین دینش از کی گرفتنش به نگاه دارد همون وای خیلی وای صحیح ما یا اینکه نباشم یک عالم یا یک چله سوار یک ملا یا کی دیگه همون به اعتبار دارم همین این روزا وقتا نه باز همین یک تکرار باشدم باز گپ میزنیم که دین خودش مکمل نمیدونستگی ای دنیا اعتراف کردگی یا اینکه نباشم یک ای استادای بزرگا تعلیم نگرفتگی و خلق هم فقها و مائل شدگی و مسئله یک طرفه انا خیلی یک فکر کرده میرفتگی و
اینا همش زمینه مسلمان‌ها فقط اختلاف فتنه رو میبرارن خلاف. مثلا جماعت فتنه این کار کمی پروردگار غضبش میوارد این کار است. می میدانیم که فتنه شده که جنده برکات خیرات نمیشه. حضرت من همین جنده باز حضرت عمر یک سخنشان است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند برای دروغی بودن شخص همین کفایه است که هر چیزی شنید آن را بدون تحقیق به دیگران رساند. یک چیز شنیده یک جا و صحیح ناصحیح من دیگه آور رسانده همه خوب خودش میگذارن نمیگوید این حاضر نه زمان فتنه. همین این جنده تاریخ نگار مشهور عرب محمد ابن اسید جزری میگه که فتنه اتهام و سنجش است. یعنی فتنه اتهام و سنجش است. اگر الله تعالی در قرآن کریم هم فتنه از قتل بزرگتر از گفتگی پروردگار آیت کریمش هم هست. از برای همین محترم جماعت من دین ما خودش هم مکمل شما بیان کرده دادگیم علما همین رسم اساس من همین قبول کردن ما در کار می شود. اختلاف برآوردن و حرکت نکردن در کار. این آینده شکل انسان هم خیلی باشد که علم آموزش کرد لکن همون یک عالمی درجهش به نرسید یا اینکه نباشد همون خودش هم علم یک درجهش به رسانده نتونست همین خیلی باشد کمون کس بسادیان عالما را حرمتش کنند. یعنی پیغمبر علیه السلام گفتن که کسی یک ناز بیند باید یک محبت ماند همون یک میشن گفتن. یعنی یک شدنش گجانده و جنت هم انسان باید بگه محبت ماند باید دیمه خودش یک قلبش وابسته شود نیکویی کردیم همون انسان همون خودش محبت منتگی انسان که یک میشه این جنت هم دارد. اهل علم ناز دیدن این اسلام است ایمان است. پیغمبر علیه السلام از برای ناز دیدن میبرادید. انسان اگر اهل علم به قلبش یک گیله باشد عداوت باشد یا بغض باشد ایوه یک نیکویی یک نقصگی نمیبراند. همه بیان محترم جماعت البته علماها را حرمتش جاشما منتن هم شک میشه. اگر حج نباشد انسان من حدیث شریفنده گفتن که همون عالما را سخنش گوش کردن در کار اینا هم همون سخنش گوش کردن گفتن که همون حکومش با این البته عالما خود یک گرد نمیزند یا اینکه نباشد خود یگان چیز حق نمیرساند بلکه همش دلیل اثباتش کرده. از برای همین عالمای به محبت معتاد اما دین ما اساسی یک همین خیلی چی تعلیماتش اینجا یک چی هست که یعنی عالمای حرمتش به محترم جماعت تا طفل خواند و صاحب هنر شود استاد مهربان او خون جگر شود احسن به آن کسی که بعد ختم مکتبش زی احوال استاد خود با خبر شود. از همین گفته ها که برمی آید که علم دانش از نگاه دین مبین اسلام دارای مقام خاصه بوده از آغاز تا فرجام حیات برای هر یک فرد مانند دیگر احکام شرعی امر واجب شمارده شده است. دیگه همون استادها را حرمتش جاشما منتر همه با هم البته لازم میشه. محترم جماعت قرآن کریم اولین آیت کریمه اقرا گفته الله تعالی ناز یعنی بخوان گفتگی پروردگار امرش. از برای همین دین مانده علم این دنیاوی این دینی گفتگی علاقه لینا فرق کردن نیست. دین هم علم همش برابر است. دنیاوی علم هم اخروی علم هم این همش خدا ما هم در کار شدگی این دو دنیا است آتش به میرسانده علم هست که البته هر یک ما این به اعتبار دادن ما لازم می شود. اینجا اما پدر و مادر هم البته فرزنده تعلیمش به اعتبار دادن در کار تا اینکه ما اگه حرکت کردیم رسانده به همین خانم بعضی جالده اگر سر خطا رفتگی باشد میبخشید لیکن اما فرزندای تربیهش فرزندای علم گرفتنش و یا تعلیم گرفتنش به هر یک پدر مادر خودش مسئول است. یعنی رسول الله صلی الله علیه و سلم در حدیث شریفش مرحمت کرده هر یک کس شخص که همون دست خودش انده بوده آیلند پدر و مادر فرزندا با یک جمعیت انده رهبر همون حق با یا اینکه نباشد یگان جانده هر کسی یک رهبر باشد همون جمعیت با جوابگر بودگیش باید فرزندا و پدر و مادر البته جوابگر است که این جوابگری هر یک ما خیس کدام در کار بشه. فردا روز قیامت در پیش پروردگار هم جوابگری است این جنده در این دنیا هم تا اینکه فرزند تعلیم تربیتش ما نیکی و
نزدیکی به همین خیلی کنیم که فردا روز قیامت همه ما هم خرسند شده در پیش پروردگار الله تعالی همین آبروی دورنگ داده ای جنت را جا دار کنه. محترم جماعت اینجا باز یک ایران مسئله ما هست که میدانیم که اسلام فریبگری کردن یگان تا آدم یگان مال ملکش حرام رحکت خوردنش پروردگار خودش حرام کرده. امروز اینا همین تکنولوژی همین اوج گرفتگی همه جای ترقی یافتگی و بعضی فقراها همون تلفنش بیان که نباشد همون SMS میبیاد دیگه میبیاد که مخصوص کد رقمش همون موقع گوسل کریپتویا که دیگه میخواد که پلاستیک اکارت ها پول گرفتن همین تلان تراش کردن حالتاش همین آزرنا وقتنده بسیارش طرف از برای همین محترم جماعت یکون کس همون پلاستیک این پنسیونر میشد یا استودنت یا که آیلیگر یا کارگر میشد خودش هم پلاستیکش نون هم خودش دیگهش یکون کسب دمک باید با آشکار کردن در کار نیست یا خیلیش خیلی بیتیاد ما یکون تشکیلات اومدیم یا اینکه نباشن در بانک اومدیم گفته که هر خیل حالت ها میشد اینا حاضر زمانه زبان کردی کی بیر جنایت میگود همون پولای همون حرکتی گرفتن یا اینکه نباشن همون دروغ معلومات ها کردی ای آدم همون دروغی کرده باید معلوماتش گرفتن از برای همین محترم جماعت از همین هم ما احتیاط شدن ما در کار میشد الله سبحانه و تعالی من روز اینا جمعه من روز مبارک انده که ادا میکرده که عبادت ما دعا ما الله تعالی درش قبول کنه پروردگار شما همه گیتان به من روز اینا جمعه الله تعالی خودش مبارکیشه هدیه‌اش زیاده که عطا کنه هم این روز جمعه هم ما این شبانه استادیم انشاءالله ما رمضان شریف هم نزدیک اون سال همه اومدن پروردگار خدا تینجا امانی کردی جماعت و عائله و فرزندا کردی یا دیگر همه الله تعالی ماه رمضان برساند پروردگار دولت ما تیج کند خلق ما فراوانش الله تعالی امدن زیاده کند من این مسجد نو این بنا شده پروردگار در این مسجد خدمت کردی و حامی کردی همه همین مؤمن مسلمانی هم پروردگار خودش قلبش هم بودگی نیکی و جنیت و خیرش الله ادانه و سزاوار کند و آخر الدعوانا الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا الى الحق والى الصراط المستقيم برحمتك يا ارحم